بخواد از معرفی خودتون شروع کنید. اسم من نینا اقدمه. اسم واقعیتونه؟ نه، اسم واقعی نیست. اسم واقعیتون رو دوست دارید بگی؟ نه. تفاوت اینکه کسی شهادت بده با اسم مستعار و اسم واقعی رو، تأثیرش توی بیننده رو توجه دارید بهش؟ راستش بخواید چون که قبلا صحبت‌هایی که کردم، جایی که رفتم سخنرانی کردم با اسم نینا اقدم بوده. حالا هیچ دلیل خاصی نداره مثلا اسم من وقتی که خودم صورتم هست دارم صحبت میکنم، زنده است، مردم دارن میبینن، میشناسنم. ولی درست به همین دلیلی که گفتین بنابراین اسمتون اگه بگین ایراد نداره، چون همه میشناسن شما رو، چهرهتون هم دیدن آره و الان هم تصویرتون هست. گفتم شاید چون با همون نینا اقدم، چون که مصاحبه رو دیدن دیگه، با همون نینا اقدم بدم. حالا من هیچ مشکلی ندارم اسم واقعی خودم رو بگم. من فکر میکنم از نظر سندیت برای مسائلی که این همه اهمیت تاریخی داره، اسم واقعی یک جوری کمک کننده است برای باور قضیه. من مشکلی ندارم. اسم من آذر آل کنعانه. بعد کردم هستم، بچه کردستانم. از چه سالی دستگیر شده؟ از سال 61. چند سال بودید اون موقع چند سالم بود؟ تقریبا 18 سال، 18 و نیم، چون که این حدودا سنم بود و بچه هم داشتم. ازدواج کرده بودید؟ بله ازدواج کرده بودم. من چند سال بوده ازدواج کرده بودم، یه بچه داشتم. زمانی که دستگیر شدم بچم 8-9 ماهش به دستگیر شدم. از همون راه دیگه برن اتاق شکنجه، شروع کردن بزدن. حالا دخترم هم گریه میکرد، بغل بازجو بود، شروع کردن بزدن دیگه. اینجور بچم که بغلش بود من خوابونده بودن و چشمام هم بسته بود، بالای سرم آورده بود چشمنده زد بالا و گفتش که بگو ببین دخترت داری چقدر گریه میکنه، داری چیکار میخوای بکنی، اگه خود مسائل تو بگو، خودت راحت کن، ما آزادی میکنیم، دخترت هم اینجوری گریه نمیکنه. خب داخل من جدا از شکنجه ها که خیلی چیزی شناخته شده، یه زنا به طور معمول گرفتاری مضاعف داشتن و خطرات دیگه هم برای اذیت کردن دست کردن و شکنجه کردن تهدید میکرد. تجربه‌ای داره که مختص خیلی زیاد. اون موقع که ما که تو زندان بودیم، زندان شهرستان با زندان تهران با زندان اوین 209، چون که من مدتی که اوین بودم تو 209 بودم، تو سلولای 209 بودم. مدتی هم که توی 3000 بودم توی رارو بودم، یعنی توی بر نرفتم. مشکل اساسی که من خودم تجربه شخصی خودم تو موقع که خودم بودم، حالا جدا از این که بعدش هم وارد بند شدم، سری مسائل بود. این بود که اصلا منی که مثلا دیگه خب خونریزی داشتم، دائم خونریزی داشتم، نوار بهداشتی نمیدادن. و دخترم آبله مرغون گرفته بود، یعنی کل پشت و جلو سینه و پشتش همه آبله مرغون زده بود. اصلا به شکلی شده بود که این بچه اصلا تمام روز و شب، خب حموم هم نمی رفتیم، این بچه لباس عوض کردن هم نداشت. اصلا وضعیتی پیدا کرده بود واقعا الان یادش میفتم میدونم که این بچه چه سرچی کشید. مسائل دیگه تو زندان؟ بله؟ مسائل دیگه تو زندان مسائل دیگه که داشتیم در رابطه با تلخ‌ترین حادثه‌ای که میتونی به یاد بیاری ازش کمی صحبت کنی. هر لحظه زندان و هر لحظه اتاق شکنجه و همش سخته، تلخه. آدم نمیخواد هیچ وقت اون چیزا رو دوباره تجربه بکنه. یه واقعیت موارد استثنایی هم خیلی زیاده که موارد برخی استثنایی تجربه کردن برخی نکردن. مسئله تجاوزه. در اتفاق برای من در زندان شهرستان اتفاق افتاد. زندان شهرستان که بودم
اون شهر؟ سنندج. اسم زندان چی بود؟ سپاه پاسداران بود. من خب تو شهرستان، تو شهرمون، حالا دیگه این لطف مردمه، خب احترام میذاشتن. مثلا شوهرم کسی بوده که فعال سیاسی بوده و از شهر خارج شده، داداشم اعدام شده بود، بعد پسر عمو من زندان بود 7 سال، اونم با به قول بچه ها گفتن با سربلندی اومد بیرون از زندان. بعد خانواده کلن خانواده تقریبا میشه گفت سیاسی، خانواده که بچه هاش همه فعالن. این بازی روزی به من گفت تو خیابون که راه میرفتی خیلی سرت بلند بود، خیلی با گردن برافراشته راه میرفتی، من باید این سر گردن برافراشته تو بیارم پایین. مثلا میخوای چیکار بکنی؟ یعنی هیچ وقت به مغزم هم خطور نمیکرد که این مسئله تجاوز در نظرش باشه. البته زمانی که بازجویی میکردیم همیشه من روی صندلی نشستم با چشم بسته، همیشه میومد جلو مینشست، مثلا صحبت که میکرد، مثلا همیشه میدیدم یه کارایی میکنه، میدونی؟ من خودم رو جمع میکردم، اون معمولا پاشو میآورد جلو بچسبونه به پاهای من خودم رو جمع میکردم، با چادرم بودم. بعد میدیدم خب کارایی میکرد، ولی در این حد بیشتر انتظار نداشتم، این تجربه هم نداشتم، نشنیده بودم. شبا که اینا به اصطلاح بازجو میرفتن خونه، معمولا دست منو توی رارو به شوفاژه میبست، دستمو میبست به شوفاژ. شبی که اتفاق افتاد این بازجو، توی رارو خیلی آروم بود، اصلا یادم نیست چه شبیه بگم شب اصلا. معمولا شبای دعای کمیل چیز میکردن، سر صدا خیلی زیاد میکردن، دقیق یادم نیست چه شبیه، ولی خیلی آروم بود، اصلا نمیدونم دلیلش هم چی بود. آرومی اونجا، نه بازجویی بود نه چیز. توی راه روی که من بودم سر صدا اصلا نبود. این اومد جلو، من فکر کردم برای بازجویی داره میاد، بازجویی اومده دوباره، مثل همیشه که میومد جلو دیگه خیلی نزدیک میشد، حتی صدای نفساشم تو صورتت می اومد، گاهی موقعم که صحبت میکرد آب دهنشم پرت میشد رو صورتت، اینقدر نزدیک می اومد. من فکر میکردم داره دوباره بازجویی میکنه.